سلام بچه، توی این قسمت میخوایم کتابخونه مدلاین پروتو رو روی ویندوز نصبش کنیم و کدامون رو روی ویندوز تست کنیم. توی اون جلسه روی لینوکس نصبش کردیم، حالا اینجا روی ویندوز نصب. خب چطوری میتونیم این کار بکنیم؟ من حالا از طریق PHP هستم، شما میتونید از توی کامند پرامپتتون هم توی پوشه همین از طریق کامپوزر نصبش کنیم. خب طریق نصب کامپوزر هم ویدیوش توی چنل هست، میتونید ببینید و خیلی هم ساده است. اینجا میایم توی کامند لاینمون، توی ترمینال خود PHP Storm از طریق کامپوزر میزنیم require دانوگ و madeline پروتو. خب این الان برای ما کتابخونه مدلاین رو دانلود میکنه و اینجا از طریق کامپوزر نصبش میکنه. همونطور که میبینید داره فایلاشو دانلود میکنه و اون کتابخونه هایی که نیاز داره و توی خود اون لایبرریش ریکوایر شده داره دونه دونه نصبش میکنه. و همونطور که میبینید داره فایلش اضافه میشه، یه چند ثانیه طول میکشه تا اکسترکت بشه. خب این نصب شد. حالا باید چیکار کنیم؟ باید توی این قسمت require vendor و فایل autoload، اگر اشتباه نکنم باید اینجا باشه. فایل autoloadش کجاست؟ اینجا بکنم نساخت autoload، بذار یه بار دیگه بزنم composer down autoload. کامپوزر رو اشتباه نوشتیم، کامپوزر. خب فایل اوتولودش جنریت شد، نمیدونم چرا دفعه قبلی جنریت نکرد. خب حالا دوباره ریکوایر میکنیم و vendor و autoload.php. خب از اینجا به بعد شما میتونید از کتابخونه مدلاین استفاده کنید. خب ما میایم روی خود وبسایتش، گفته توی مرحله قبل نصبش رو گذاشته اینجا، میتونید همین کدم کپی کنید. من دیگه نصبش کردم حفظ شدم. خب میتونید همینو کپی کنید و این همون فایل اوتولوده که داره ریکوایر میکنه و توی مرحله بعدم برای تستش اینا همین سورسی که قرار داده میتونید همینو کپی کنید و یه دونه اکانت به این فایل بدین اینجا. خب به این صورت این توی این قسمت. خب این کودا رو هم که شروع میکنیم از جلسات بعد که چطوری کار میکنه و این آن آپدیت نیو مسیج چیه و سند مسیج چجوری کار میکنه و بقیه. و اینجا هم که فایلمونه، این قسمت اینجا اطلاعات فایلمون توی bot.madeline ذخیره میشه و اینا همه رو توضیح میدیم. برای تستش هم میتونید از همین جا که مطمئن بشید درست کار میکنه یه بار ران کنید. چطوری رانش کنیم؟ به این صورت خودش همه کارش رو انجام داد و دیگه شروع شد که اکانت اونو بهش بدیم که این سورس فعال بشه و وقتی پیامی میاد چه ریاکشنی نشون بده. خب امیدوارم از این آموزش هم لذت برده باشید و استفاده کنید. حتما چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که ارائه آموزش‌های جدید براتون بیاد. حتما این پست رو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید.